سلام، امیدوارم خوب باشین. راستش بخوام من الان تصمیم گرفته بودم که ماهی درست کنم و با خودم گفتم که چه بهونه بهتر از این که این پروسه پاک کردن ماهی رو ازش فیلم بگیریم، شما هم ببینید. امروز مهمون دارم و میخوام این قزلالا رو درست کنم. کاری که میخوام بکنم تمیز کردن اینه. نمیدونم معمولا قزلالا رو شما به چه شکلی درست میکنید، اما بله گاهی میشه که اون رو به شکل همونجوری کامل و شکم پر گذاشت توی فر. اما زمانهایی که دلتون میخواد سریعتر آمادش کنین و یک بخشی از استخونش رو هم جدا کنید، میتونید از این شیوهی که من انجام میدم استفاده کنید. برای شروع تختمو میارم، یه دستمال کاغذی میذارم زیرش برای اینکه ماهی خیلی زود سر میخوره. همونطور که گفتم شکم ماهی پاک شده. ماهی رو پشت به خودم به این سمت میذارمش. از پشت آبشوشش یک خط اوریب میرم پایین تا جایی که برسم به استخون ستون فقراتش. چاقو رو آروم سعی میکنم بچرخونم و ببرم داخل. اولا اینو کامل جدا کنید. همینجا آروم من چاقو رو میچرخونم. خیلی خوب. الان سوار روی ستون فقراتی. حالا دیگه بعد از این پروسه راحته. چاقوتون به اندازه بلند باشه که از این سمت بیرون بزنه، کارتون رو سخت نکنه و در همون راستا حرکت کنید. بیاین تا انتها. من جداش نمی کنم چون کارمون رو سخت‌تر میکنه. بذارین روش بمونه. حالا ماهیتون رو بلند کنید، به همون شکل بچرخونیدش. دوباره از پشت آبشوش دوباره اومدیم اینجا و به همون شکل. حالا اینجا کاری که میکنم اینه که یک بخشی از استخوان‌ها اینجا مونده. اگر دقت کنید ببینید اینا نوکشن تا اینجا. بخشی از استخوان‌ها رو ما میتونیم در اینجا بگیریم. چاقو رو بیارین پشت استخوان‌ها، کماکان که به سمت بالا فشار میدید، یعنی اجازه بدید چاقو با استخوان مثل یک قید عمل کنه. استخوان رو هدایت کنید تا من یه مقداری سر و تهشون رو تمیز میکنم. مثلا میام بالا و این بخش انتهایی رو ازش جدا میکنم. همین رو به این شکل الان میرم میشورمش و بهتون نشون میدم که چجوری میپزم. کاغذ روغنی میارم. اگر قرار باشه که توی فر، توی هواپز یا توی اینها درست کنید، نیازی نیستش که روش رو فویل بگیرید. میپزه واقعا اگر ماهیتون تا ابعاد متوسط باشه. بنابراین من روش رو فویل نمیگیرم، کاغذ روغنی فقط زیرش میذارم. آخه باورتون میشه بچه من مثلا به عنوان کاغذ روغنی اینو خریدم. آخه این پوست پیازه. خیلی بیارم. یک چیزی که در رابطه با این کاغذ روغنی ها، کلا هر کاغذی که چیزی میخواین توش بپزین، اگر جنبه بصری براتون همیشه بخشی از اهمیت رو شامل میشه، خیلی این شکلی بیریخته. بنابراین یه کاری که من همیشه میکنم اینه که این بزرگوار رو اینجوری میکنم بعد بازش میکنم و یهو قشنگ میشه. میبینید این میشه بستر ما. به چی نیاز داریم؟ روغن زیتون. نمیخوام همونطور که گفتم زیاد شلوغش کنم. ماهیارم دیگه باز دستم رو چون شستم بهش دست نمیذارم تو این مرحله. یکی به این سمت، یکی به اون سمت. اول از همه بهشون کمی نمک میزنم. سس های متفاوتی برای مرینیت یا روشو میشه استفاده کرد. ماهی رو معمولا برای طولانی مدت مرینیتش نکنید. اگر مرینیت خاصی براش در نظر دارید 20 دقیقه نیم ساعت براش کفایت میکنه. کم کم کلی شیوه‌های متفاوتی برای قزلالا با هم درست خواهیم کرد، با رب‌های متفاوت، با شکل‌های متفاوت. ولی این یکی رو تمرکزش رو بیشتر بذارین سر پاک کردن. از این بعد دیگه پاک با هم نمی‌کنیم. فلفل سیاه بهش میزنم و روغن زیتون. سه تا رو هر کدوم و به همین شکل میذارم. این کم کم این لیموها هم با گرما آبشون ازشون خارج بشه و بیاد بیرون. کمی این
تهموندش هم پراکنده میریزم روی کلشون. همین، این ماهی هیچ چیز دیگه ای نمیخواد. اضافی پوستش هم بندازین گوشه کنارش. اگر دلتون خواست اینجا یک سبزی هم میتونه حضور داشته باشه. اون سبزی میتونه مثلا کمی شوید باشه، نعنا باشه، حتی من به فصلش بادرنج بویه میزنم و بی‌نظیره. بادرنج بویه چی میشه اسمش؟ و واقعا بی‌نظیره بادرنج بویه. رزماری حتی میتونید بزنید، ولی من امروز نمیزنم، میخوام واقعا در ساده ترین شکل ممکن، چون قراره با باقالیقاتو سرو بشه. رب انار، آب انار، دانه انار، گلپر و خیلی چیزای دیگه. اونا رو درست میکنیم، صرفا به گفتنش اکتفا نمیکنم. بره تو فر که بعد بهتون نشون میدم چی از آب در میاد. 175 درجه سانتیگراد برای حدود 25 تا 35 دقیقه با هم چکش خواهیم کرد. میتونید در دقایق پایانی هم گریل رو روشن کنید و اجازه بدید که روش حسابی رنگ بگیره. اینجا رو نگاه کنید. باقلا قاتقم هم آماده است. به به، اینم از باقلا قاتق ما. مهمون ما دیر رسیده. بادمجونام هم کبابی کردم، میخوام کالی کباب درست بکنم. تو این فاصله که من به بقیه کارا میرسم، ماهی یه مقدار که رنگ رو گرفت بهتون نشونش میدم. And on behalf of myself and Ronnie999, thank you for watching. And make sure you go over to his channel if you're interested in Japanese cooking, because he does all the menus. سلام. خب بچه‌ها خیلی ببخشید که بخش اول خیلی تند و سریع تموم شد. یه ذرم ماهیم اوور شد، حواسم از فر پرت شد و خیلی هم خوشمزه شد، ولی شاید ظاهرش اوور شد، زیادی شد میشه. آنگونه شد که دیدین عکسشو. در عوض اون ویدیو رو به همون شکل گذاشتیم. از اونجایی که من گفتم بهتون قول دادم که ماهیای شکل دیگری با هم درست میکنیم، گفتم که در فرصت بعدی که الان مثلا یک هفته از اون روزا میگذره، دوباره با هم ماهی درست خواهیم کرد و با یک طعم و مزه دیگری. خب اون از این ور من امروز این حسن یوسف یا یوسف، حسن یوسف یا یوسف، نمیدونم چرا به این میرسه یا یوسف میشه. ما اصلا یوسف ندارم در دایره لغاتم، اینشون یا یوسف میشه. این حسن یوسف رو نگاه کنید شاخه‌اش چقدر شده. خب ما الان در مهر ماهیم و
این بچه خیلی دوستش دارم، کلا این گل رو خیلی گل محبوبیه برای من، خیلی دوستش دارم، داستان ها هم دارم باش. این بچه رو اگر من هرس نمی‌کردم الان گلدون پروپیمونی دارم تو حیاط که هرسش کردم و اگه هرسش نمی‌کردم تو این روزا اتفاقی که براش میافتاد این بودش که به زودی سرما زیاد میشد و این با شاخ و بال زیاد و کم پشت میموند و کچل میشد دیگه، احتمال خشکیدنش هم زیاد بود. به هر حال هرچی این ساقا از تنه اصلی از ریشه مادر دور میشن احتمال یخزدگی و اینجور چیزا زیاد. گلایی که خیلی در طول تابستون رشدای طول و دراز و علفی کردن و همین اول پاییز که گفتم بهتون یه بهار مجددی در گیلان میشه، انگار هوا خیلی بهاریه و البته خیلی از گل و گیاها یک رشد انفجاری یهو دارن، از جمله خود ایشون. ببین چقدر بلند شد، اصلا نباید میذاشتم اینقدر بلند شه. بوته رو هرس کردم، اون بوته تا هوا خوبه پرپشت میشه دوباره و کوتاه و پرپشت. از این برم این بچه ها رو تو آب میذارم چون هوا خوبه ریشه میزنه و احتمالاً ازش گلدون‌های دیگری خواهم گرفت. هنر کنم امسال زمستون زنده نگهش دارم، ببرمش داخل مراقبت کنم. همیشه حسن یوسف‌های من زمستون اذیت میشن، ببرمشون داخل زنده نگهشون دارم. بهار یه ذره هم زنده نگه دارم، بهار خودشون بقیه کاراشون میکنن و اگر اینطور بشه سال دیگه میتونم این گلدونای مازاد رو هدیه بدم و این خیلی قشنگه. ولی میتونه چند روزی مهمون آشپزخونه ما باشه. آره خلاصه چقدر این برگا زیبان، خیلی زیبان. بریم بیایم بهتون بگم اینجا رو مرتب کنم. خب این از این. به ماهیمون رو بیاریم، چاقومون رو بیاریم. من همیشه گارد داشتم به این آهنرباهایی هستش که میزنن برای آشپزخونه و چاقوهاشون رو میزنن. خیلی حس شوافی داشتم به این ماجرا، نمیدونم چرا. چاقو هم میدونید دیگه برای آشپزا خیلی چیزه، مثل مداد نویسنده میمونه، مثل شمشیر جنگجو، مثل دیگه بذاریم بهتون بگم دیگه مثل چاقوی آشپز مثل چی میمونه؟ مثل پاروی قایقران. همجوری میتونم براتون تا فردا بگم. ولی راستشو بخواین من چاقوی زیاد خفنی ندارم، خیلی اینجوری بهش نگاه نکردم هیچ وقت. برای من اصلا خودم حالا اونجوری هم آشپز چیز که نمیدونم، کار ندارم. برام خیلی شوافیه اینکه یه استند بزنین و چاقو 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 اینطور بود. ولی راستشو بخواین خیلی کاربردش چیز مهمتریه، یعنی واقعا یک چیز رو راحت میکنه آدمو. جای زیادی هم نداشتم و اینجا زدمش، احتمالاً میبینید خیلی راحت شدم. اصلا اگه ندارید از این مگنتا بگیرید، خیلی چیز راحتیه. حتی اگه خوشتون نمیاد یه جایی پس پشتی بزنید. ولی خواستم بگم که این اگر تازه دیدین این از اون خیلی هم باحاله، خیلی راحت کرد منو. ماهی رو پاک کنیم، اینم از دست ما. بریم ماهی رو دوباره پاک کنیم. من امروز رفتم دوباره بازار. این ماهی مربوط میشه به بازم قزلالا گرفتم و من خیلی سریع دوباره یه دوره این یکی رو هم پاک میکنم، شبیه تمرین میشه. ولی دیگه توضیح خاصی در رابطهش نمیدم. میچرخید و وقتی چرخیدید ستون فقرات بشه قیدتون، یعنی روی اون حرکت کنید جوری باشه که دماغی چاقوتون هم بیرون بیاد. حالا این دو بخش رو میشورم و بهتون برمیگردم. خیلی خوب، سینی فرم میارم، فرمم روشن میکنم روی 175 تا. این به این سمت و اینم به این سمت. چند خاله شیوید دارم، چند تا از اینا رو وقتی جاشون متوجه شدم میذارم رو جاشون، همینطور برای اون یکی قشنگ میذارم زیرش و
بیاین اینجا ببینیم چی روش بزنیم. 100 گرم کره رو قبلا با هم درست کردیم. یک کره قهوه‌ای یا بران باتر درست کردم. این کره‌ایه که در واقع 10-15 دقیقه روی شعله ملایم، بسیار ملایم، جلز و ولز میکنه و این دوغش به نوعی میبینین ته‌نشین میشه و توی خودش سرخ میشه و وقتی این توی خودش سرخ میشه عطری به خودش میگیره که واقعا قابل توصیف نیست. بسیار خوش عطره، خیلی شیرین اون عطر، یعنی فندقی، به اصطلاح بهش میگن ناتی، آجیلی، شیرینه و توی غذا هم خیلی میشه خوب ازش استفاده کرد و من میخوام ازش استفاده کنم. چه کار میکنیم؟ تو خوبی؟ چه بدی داره؟ آره خوبه. یه ذره از این کرمون رو میریزیم اینجا. خوبیش اینه که میتونید حجم زیاد درست کنید. من مثلا 100 گرم الان درست کردم و حتی بیشتر، ولی نیازی نیست همیشه از همش استفاده کنید. میتونید از صافی ردش کنید یا نکنید. اون دونه ها توی کوکی مثلا خیلی زیباست. میتونید فریزر بذارید و بذارید منجمد شه. خب به این یک کمی روغن زیتون اضافه میکنم. این دیگه با ایشون کاری نداریم. این دوتا لیموی یه ذره پیر شده رو میارم، آب اینا رو بریزیم توشون. وای چقدر زیبا شد، خیلی خوشگله. نمیدونم چقدر خوشگلش معلومه. پوست لیمو نه دور نمیریزم، میتونید بذارید زیر خود ماهیاتون، ایرادی نداره، یه ذره بالا پایین میشه. طعمشو خوب میکنه. خب برگردیم اینجا. خب دارم همزمان فکر میکنم که چی بزنیم که خوش‌طعم‌ترش کنه. میتونیم اینجا بهش سیر اضافه کنیم، خوش‌طعمش میکنه، ولی من یک کاری که میخوام بکنم، میخوام ماهی‌ها تقریبا خیلی عطر ویژه‌ای ندن، چون بعدش میخوایم هر بخش رو به یک شکل سروش کنیم. کره زدیم، اون رو زدیم، آب لیمو بهش زدیم، فلفل سیاه و نمکش رو اضافه کنیم. سبزی خاصی توش الان نمیزنم به خاطر اینکه ممکنه بسوزه. این ترکیب بی‌نظیر بسیار بسیار خوش عطر رو میریزم روی ماهی. همش رو هم نمیریزم، بخشش رو نگه داریم. دقایق پایانی آماده شدن ماهیمون یه مقداری دوباره بهش اضافه میکنیم. خب عالیه. یک چیزی که اینجا نهایتا فقط بهش اضافه میکنم، امروز توی بازار دیدم، نارنج تازه است و عطرش بی‌نظیره. یه مقداری زست پوست نارنج میریزم روی کلشون. همین کافی و عالی. این بره تو فر. روش هم نمیپوشونم، خیلی نازکن، نیازی نداره روش رو بپوشونید. فرتون اگر کانوکشن داره اون رو روشن کنید. اجازه بدید مثلا از 20 دقیقه 15 دقیقه رو با کانوکشن کاملا بپزه. میتونید 5 دقیقه آخر با کنترل شما، یعنی با نظارت شما، گریل رو روشن کنید. 170 تا 175 درجه سانتیگراد و برای حدوداً 25 تا 30 دقیقه چکش میکنیم. برای دو برش ماهیمون دو شکل متفاوت در نظر گرفتم. البته هر دوشون سبزیجات زیادی داخلشونه. برای یکیشون مقداری نخود فرنگی یخ زده یا فریز شده داشتم در آب در حال جوش. میخوایم بلانچش کنیم. 1.5-2 دقیقه، واقعا بیشتر نه. نخود فرنگی خیلی نرم و لطیفه، تیره میشه رنگش. آبتون که به جوش آمد کمی نمک بهش اضافه کنید. یه کار دیگری هم که میتونید بکنید اینه که از این باقی مونده پوست لیمو من این رو هم میندازم تو آب. نخود فرنگی های یخ زده رو که البته یخش آب شده ها اضافه میکنم و زمانی که در نظر دارم همون حدود 2 دقیقه است. بعد از اینکه اینها رو از آب در آوردم، سریعا در آب سرد میریزمشون. چیزی که حواسم جمع اینه که آبش رو دور نمیریزم، به خاطر اینکه ما بعدش میخوایم اسفناج هم بلانچ کنیم. تو همین آب این کارو میکنیم، نیازی نیست آبش رو عوض کنیم، ولی من اول نخود فرنگی ها رو باشون این کارو کردم. بذاریم 2 دقیقه شون تیشه. شما دیگه بسته به ذائقه خودتون. اگر دوست ندارید که زیر دندونتون بیاد، چون من دوست دارم، میتونید بیشتر بگذارید در آب بمونه. خیلی خوب، میارمشون بیرون و خیلی سریع منتقلشون کنم به آب سرد که پختشون متوقف بشه.
اسفناج دارم مقداری و اینها رو دیگه واقعا در حد 30 ثانیه یه حرارت کوچیک خیلی زود برشون میدارم و منتقلشون میکنم در یک ظرف آب سرد. خیلی ممنونم. اجاق خاموش میکنیم. میام اینجا دوباره جمعشون میکنم. اسفناج واقعا شاهکاره. باورتون نمیشه این الان قراره چقدر بشه. فشارش بدید آب اضافیش گرفته شه. میتونید توی مشتتون فشارش بدید. خیلی خوب. این تمام اون چیه که داریم. میذارمش توی این پیاله. بسمونه البته. نخود فرنگی هم آب میکشم. اینم بذاریم اینجا. 2 تا سس گفتم میخوام درست بکنم. برای یکیش نیازه که کمی نخود فرنگی ها رو تفت بدیم. این ماهیتابه میارم. از این کره قهوه‌ایمون میریزم توی ماهیتابه. نخود فرنگی ها رو اضافه میکنم. یه دونه سیر دارم. اینو هم اضافه میکنم توی نخود فرنگی ها. خیلی کم بچه‌ها، زیاد قرار نیستش که این بخش طول بکشه. از زست نارنج هم بهش اضافه میکنم. داریم میریم تو فصل نارنج و من واقعا عاشق این عطرم. یک چیزی که خیلی هیجان انگیزه و احتمالاً ممکنه که شما در دسترستون نباشه اما ایرادی هم نداره اگر اضافه نکردید. من چون دارم خالواشه و این خالواش بی‌نظیر رو اینجا بهش اضافه میکنم. فلفل سیاه، کمی نمک دریا. همینجا از رو شعله برش میدارم بره کنار و خنک شه. وقتی داشتم با فروشندش صحبت میکردم یه پسر جوونی بودش. گفتم گوجه محلی مگه هست هنوز؟ گفت دیگه آخرین نفساشه دیگه. یعنی واقعا مطمئن نیستم که دیگه هفته بعد حتی باشه و این دیگه آخرین نفسای بوتاست. ما بوتا رو جمع کردیم. یعنی بوتا رو از ریشه در آوردیم. بر صورت یه مقداری گوجه گیرم اومد و اینها رو هم الان میخوام برم بذارم توی فر روی طبقه پایین به همین شکل و به همین زیبایی. یه مقداری نرم بشن. نمیخوام که کار خاصی باشون بکنم. میچینمشون این رو. انقدر طعم خودشون ترش و بی‌نظیره هیچ چیز اضافه‌ای نیاز نداره غیر از کمی فقط فلفل. روغن زیتون میتونید بزنید یا میتونید نزنید و کمی نمک، کریستال های نمک. کمی هم روغن زیتون بهش میزنم. همین. هیچ چیز بیشتری نمیخواد. این رو میگذارم طبقه پایین فرم زیر ماهیا. یک سس سبز خوش رنگ درست بکنیم برای یکی از ماهیامون و من در مخلوط کن این کار رو خواهم کرد. برای شروع 2 قاشق یه مقداری پسته رو گذاشتم روی شعله کم، داره رست میشه و تفت داده میشه. 2 قاشق ماست دارم. 2 تا 3 قاشق ماست دارم. این رو اضافه میکنم به مخلوط کن. اگه معتقدید به طب سنتی و نگران سردی و اینا هستید بهش میتونید یه مقدار زیر اضافه کنید. هر چیزی که فکر میکنید گرمیه. من یه سیر اضافه میکنم. روغن زیتون بهش اضافه کنید. اون تکه اسفناج بلانش شده رو بهش اضافه کنید. زست لیمو، آب لیمو. خلاصه من که واقعا نمیتونم ازش بگذرم. مخصوصا این لیموهای سبز و تازه. کمی از زستش و آبش رو هم میرسم. پسته، گردو، مغزش با خودتون، هر مغزی که دلتون میخواد میتونید بهش اضافه بکنید. اینا رو هم اضافه میکنم توش. دیگه خدمتتون عرض کنم که فلفل سیاه، یه مقداری سبزی معطر هم بهش اضافه کنید بچه‌ها. گیشنیز دارید؟ گیشنیز بزنید. جعفری دوست دارید؟ جعفری بزنید. ریحون دوست دارید؟ ریحون بزنید. واقعا هر چیزی که دلتون میخواد. نعنا بزنید. عالی میشه. من الان سبزی‌های متنوعی دارم. تازه سبزی خریدم و خوشا به حالم. یه مشت گشنیز بهش اضافه میکنم. اینجا در این سمت سبزی‌های محلی دارم. چوچاق دارم.
خیلی خوش عطره. یه مقداری چوچاق بهش اضافه میکنم، یه مقداری نعنا بهش اضافه میکنم، یه کمی هم خالواش توش داره که اونا هم میریزم، ولی شما میتونید هر چی که در دسترس دارید اضافه کنید. نمکش هم بزنیم، بذاریم یه ذره بچرخه، میچشیم ببینیم چیزی کم و کس داره یا نه. ببینید چه سبز خوش رنگی شد، زیباست. اینقدر زیباست که آدم فکر نمیکنه واقعی باشه. خب بچه‌ها چند دقیقه آخره، یه مقدار دیگه از این کره میدم رو ماهی‌ها تا خوش نشن، چون میخوام گریل رو روشن کنم، یه مقداری رنگ بیشتری روشون بگیره. همین. آره. سبزی خوردن، همه رقم سبزی خوردن رو ریختم تو آب یخ. تربچه‌هام هم حلقه کردم گذاشتم این مقداری ترد بشن. خیلی تاثیر داره این آب یخ روشون. و اون از اون اینجا 2 قاشق غذاخوری ماست دارم، دوباره ماست چکیده، اینو اضافه میکنم. بهش مقداری پنیر سیامزگی اضافه میکنم، طعم تندتری بهش بده. هر پنیری که دارید میتونید بهش اضافه بکنید اگه دلتون میخواد. باز بهش کمی زست نارنج، زست لیمو میتونید بهش بزنید. شما میتونید بهش زست پرتقال بزنید. مرکبات کلا خیلی جذابش میکنه، خیلی خوشگله. آب نارنج هم بهش اضافه میکنم. خیلی خوب. چی میخوایم دیگه؟ خیلی کم شوید، در واقع اون تاج‌های نوک شوید رو بهش اضافه کنید. یه زیبایی میخوایم ازش رو. چای خودتون اگه تیز باشه همینجوری میتونید بخشای خیلی ظریفی از شوید رو بهش اضافه کنید. طبیعتاً بدون روغن زیتون نمیشه. اینم نمکش و بسه. چیز دیگه بهش نمیخوایم بزنیم. این طعمش کافیه و ترکیبش کنید. خب این بره کنار، بریم سراغ سبزیامون. سبزی ها رو خوش کنم. راستش رو بخواین یه خوش کن گرفتم و تا یه حد زیادی کارم رو راحت کرده بچه ها. این سبزی ها رو یخو اشتباهی نندازم. این از سبزیامون. میخوایم چی کارشون کنیم؟ میخوایم ماهیمون رو با کمی سبزی سرو کنیم. اینا که به این شکل و برگای ترد و تازه‌ش هم به همین شکل درشت. یه مقداری هم فلفل سبز داشتم. هر سبزی که در دسترستون هست الان اینجا میتونه به کار بیاد. واقعا هر سبزی که میشه خوردش. پیاز چه واقعا از حلقه‌های پیاز هم میتونید کنارش، پیاز قرمز حتی اگر دارید میتونید استفاده کنید. خب این از این. تربچه بهش اضافه میکنم، نعنا بهش اضافه میکنم، ریحون بنفش صد البته. ساغار ترجیحاً یه مقداری میگیرم تا بخش تر و تازه‌شون برگاشون بمونه. بازم ریحون بنفش. تربچه‌هاتون هم میتونید به همین شکل قریب و درشت و بیریخت و بی‌نظم و بدون هیچ قاعده‌ای این هم اضافه کنیم توش. نخود فرنگیامون رو که الان حسابی خنک شدن به این سبزیامون اضافه میکنیم. روغن زیتون بیشتر، کمی نمک. میخوام که بشه یه مقدار گردو اضافه کنم، ولی دو دلم نمیدونم درشتشو بریزم یا ریزتر. طبق معمول همه چیزتون رو رست کنید. حالا بستگی به شرایط تازگی مواد اولیه‌تون داره، ولی من که همیشه این کار رو میکنم. ماهیمون رو چک کنیم. موافقین بیرونش بیاریم یا میخوایم تیرتر شه؟ چقدر خوشگله. این هم از ماهی حسابی خوش عطر ما. بریم برای ادامه کارمون. بریم برای سروشون. سس ماستمون آماده است، سبزیجاتمون آماده است، گوجه‌مون آماده است، سس سبزمون آماده است، همه چی آماده است. یه دونه انار محلی گیلانه که بذار ببینم توش چه خبره. آیا قرمز شده؟ آخی بله، انار ترشه. یه ذرم از این قراره استفاده کنیم. بیایم اینجا با این سس سبز شروع میکنیم.
از لیمو. دوم کم از این سس ماست میخوام روش بریزم. بیام سراغ سالاد سبز بی‌نظیرمون. خیلی خوب. که کنارش چی میخواین بخورین دیگه به ذائقه خودتون. میتونید کنارش یک کته شوید پلویی بخورید، یک کته‌ای بخورید که توش سیر رنده کردید، برگ سیر ریختید، کته‌ای که توش گلپر زدید. با کینوا میتونید بخورید، با سیب زمینی، پوره سیب زمینی یا خود سیب زمینی گریل شده. این که به هر حال بسته به ذائقه‌تون و نوع سفره‌تون، تعریفی که برای سفره‌تون دارین، پیش‌فرض‌های سفره‌تون، اون رو به ذائقه خودتون کنارش هر چیزی که میتونید باهاش میشه سرو کرد. خب بچه‌ها قربونتون، امیدوارم که از این اپیزود خوشتون اومده باشه و نوش جونتون دیگه درست کنید این رسیپی‌ها رو، ازش لذت ببرین. اگر خوشتون اومد حتما بهم بگین. کارهای بیشتری هم میتونیم با ماهی بکنیم، خیلی زیاد. چه سس‌های بی‌نظیری برای ماهی میشه درست کرد و چه مرینیدهای متنوعی، و بهم بگین. میتونیم اپیزودهای بیشتری در این رابطه درست کنیم. خلاصه همین دیگه. امیدوارم که لذت برده باشین از این رسیپی ها و از این اپیزود. خیلی دوستتون دارم. مراقب خودتون باشین. تا آخر هفته خیلی زود میبینمتون. خداحافظ. ظرفا رو هم بشورم.